سلام، من آفاق امیریان هستم. به دنیای آموزش هنر در کانال ابریشم خوش اومدید. امروز قراره با هم روباندوزی گل کوکب رو مرحله به مرحله انجام بدیم. یادتون نره کانال رو سابسکرایب و با لایک کردن این ویدیو از ما حمایت کنید. برای دوخت کوکب یه دونه بیضه میکشیم. تقریبا از این سمت 3 سانتی متر و از این سمت 4 سانتی متره. از الیاف پشم شیشه استفاده میکنیم. یه مقدار حالتش میدیم به سمت داخل و این قسمت رو ما دوخت میزنیم روش. چند تا بست میزنیم تا کاملا ثابت بشه. از مرکز پایینش شروع میکنیم به دوخت. روبانی که من اینجا استفاده کردم از روبان 13 میل، شما از 1 سانتی متر هم میتونید استفاده کنید. میزنم داخل روبان، سوزن رو کاملا میکشم و میرسونم به قسمت مقابل. دقیقاً دایره‌ای که کشیدیم سوزن همونجا میخوره. پیچ روبان رو همیشه باز کنید. باز از همینجا دقیقاً نزدیک به محلی که شروع کردم سوزنم رو در میارم و دوباره میزنم داخل روبان و میزنم دقیقاً روی اون خط قرمزی که کشیدم. از ناحیه بالا یه مقدار فاصلش بیشتره. برمیگردم سمت پایین و دوختم رو ادامه میدم. تقریبا نیمه سمت راست تموم شد. حالا میام نیمه سمت چپ رو پوشش میدم. از پایین فشرده تر، از بالا بازتر. به این دو سمت من میتونم گلبرگای کوچیک‌تر رو دوخت بزنم. این یه دونه این طرف و یه دونه هم سمت دیگرش. بعد این مرحله میام گلبرگای کوتاه‌تر روی اون میزنم. سوزنم رو از همین قسمت مرکز یعنی میارم بیرون، میزنم داخل روبان، میارمش بیرون. اینو کاملا میکشم تا سرش تیز بشه و یه مقدار حالت پفدار گلبرگم رو اینجا فرو میکنم سوزن رو. موقع فرو کردن بهتره که سوزنتون رو چرخش بدید تا راحت تر وارد روبان ها و اون قسمت الیاف مصنوعی بشه. اگه میخواین سرتیز بشه، سرتیزتر بشه و گلبرگ حالت غنچه تر به خودش بگیره، کاملا بکشید روبانا و بعد بیارید بالا. این قسمت هایی که پشم شیشه پیداست باید کاملا پوشیده بشه. من دوختم رو تا جایی که کاملا پشم شیشه های زیر پوشیده بشه باید ادامه بدم. به خاطر اینکه گلبرگم باریک خودش رو نشون بده میکشم و بعد آزادش میکنم. بیایم گلبرگ‌های روی رو هم بدوزیم و بریم سراغ گلبرگ‌های پایین. چند تا گلبرگ کوتاه دقیقاً مثل این من باید این قسمت ها دوخت بکنم. یه گلبرگ کوتاه سمت راست، یکی هم سمت چپ و مرکز گلمون تقریبا شکل خودش رو دیگه نشون میده. برای گلبرگ های پایین تر من میام یه نیم هلال
با 1 سانتیمتر فاصله میکشم و از اینجا شروع میکنم به دوخت گلبرگ‌ها به سمت بیرون. به این قسمت که میرسم این گلبرگ‌ها اینجور دوخته میشه و بقیه به این حالت. میتونم از مرکز شروع کنم، نیمه راست و بعد نیمه چپ. نحوه دوخت گلبرگ‌ها دقیقا مثل همینه. یه مقدار پفدار سوزنمو میزنم زیرش و فرو میکنم. خطایی که کشیدیم فقط زاویه رو به ما نشون میده، نه تعداد گلبرگ‌ها رو. کم کم حالت گلبرگ‌ها داره میره به سمت بالا، مطابق زاویه‌ای که اینجا کشیده شده. نیمه راستی دوخته شده و الان میخوام نیمه چپ رو دقیقاً مثل سمت مقابل دوخت بکنید. اولین ردیف دوخت شد و یه ردیف دیگه اینجا میزنیم. باز دوره از سمت مرکز شروع میکنیم و کاملا چسبیده به مرکز گلمون. برای ردیف بعدی همون دوخت رو انجام میدیم اون تا یه مقداری کوتاه‌تره، با سمت راست و بعد سمت چپ. شما این گل رو میتونید توی بعدهای مختلف بدوزید، اما بهتره که با همین بعد شما شروع بکنید و بعد به صورت تمام رو و یا اینکه حالت سرخ دوختش رو تمرین بکنید. اگه دقت بکنید میبینید که اینجا نزدیکه و اینجا فاصله ها زیاد میشه. ممکنه بعضی از گلبرگ‌ها روی گلبرگ قبلی بخوره و بعضی جاها مابین. نیمه مقابل دوخت میشه. تعداد گلبرگ هامون نسبت به ردیف اول کمتر میشه چون فضای کمتری داریم. بعد از این ردیف که دوختیم ما نیاز داریم به یه سری گلبرگ‌های برجسته. گلبرگ‌های برجسته رو به 2 صورت ما طراحی می‌کنیم. یکی به این روش. پیچ روبان کاملا باز میشه. من میزنم داخل
روبان و فرو میکنم جایی که فکر میکنیم زاویهش صحیح تره، به فرض این قسمت. گلبرگ‌های زیرین که تحت تاثیر قرار میگیره رو ما برگشتش میکنیم به حالت اولیه. نگاه کنید اینجا من یه پایه براش ایجاد میکنم. این قسمت پایه داره. این یه مدل گلبرگ برجسته میشه که من با 2 تا یا 3 تا دونه فضای این ناحیه رو پر میکنم. میزنم داخلش، کاملا میکشم، حالت میدم گلبرگ رو و یه پایه براش ایجاد میکنم و فرو میکنم در زاویه مناسب گلبرگ. برای مدل دوم گلبرگ برجسته من میام این قسمت رو حدوداً 3 تا 4 سانتی متر، بستگی داره به طول گلبرگ، کاملا میکشم، فرمش میدم. این قسمت قیچی میشه و توسط شعله فندک کاملا جمع میشه. شاید 3 تا 4 عدد ما از این گلبرگ نیاز داشته باشیم. کاملا جمعش میکنیم و توسط چسب پارچه این قسمت من اون رو نصب میکنم. گلبرگایی که من چسب زدم و توسط پنس در جایی که میخوایم کاملا ثابت میچسبونیمش. بعد از این مرحله من میتونم اینو رنگ‌آمیزی کنم که دیگه حالت سلیقه‌ای داره. یه مقدار زمینه گل رو خیس میکنم. یکم خیس شد. تمامی گلبرگ‌هامو، این گلبرگ‌ها باید کاملا خشک باشه در جای خودش. الان زمان میخواد. رنگی که من استفاده کردم رنگای مخصوص نقاشی روی پارچه است. این سمت گل رو رنگ‌آمیزی نمی‌کنم تا حالت سایه روشن گلم حفظ بشه. من حریر اضافه رو در میارم. انتخاب حریر برای این گل به خاطر این بودی که من بتونم به راحتی و تمیزی اپلیکه کنم کارم رو روی لباس یا روی کیف یا هر جایی که بخوام. اضافه ها تماما توسط شعله فندک گرفته میشه. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. منتظر ویدیوهای بعدیمون بمونید.